ادورب ها هستن که خیلی با زمان حال کامل استفاده میشن. اینها چیا هستن؟ بهشون مثلا میگیم تایم اکسپرشن هایی که با زمان حال کامل خیلی استفاده میشن. yet, just, already و so far. بریم که این درس بیشتر راجع بهشون یاد بگیریم. میگه yet به معنی هنوز. Yet is used in negatives and questions. It shows that we expect an action will take place if it has not happened up to now. میگه بچه ها yet به معنی هنوز توی جملات منفی و سوالی استفاده میشه و منظورمون اینه که وقتی که از yet استفاده میکنیم به معنی هنوز، یعنی ما انتظار داریم اگه یه کاری تا الان انجام نشده در آینده اتفاق بیفته. میگم مثلا من هنوز ایتالیا نرفتم، یعنی توی ذهنم و شما که مخاطب من هستید متوجه میشید که منظورم که تا الان هنوز نرفتم، یعنی منتظرم که در آینده این اتفاق بیفته. We expect ما انتظار داریم an action will take place یک اکشنی اتفاق بیفته اگر که تا حالا اتفاق نیفتاده. خب the use of yet توی سوالی ها توی question ها استفاده میشه. مثلا میگیم have you met Judy yet؟ آیا مثلا جودی رو دیدی هنوز؟ خب have you met Judy yet؟ یعنی هنوز این اتفاق افتاده یا نیفتاده. توی سوالی ها استفاده میکنیم و توی negative sentence ها I haven't visited Italy yet. من هنوز به ایتالیا نرفتم. پس توی سوالی ها منفی از yet میتونیم استفاده بکنیم. خب اینجا در واقع سوال پرسیده، توی جمله سوالی از yet استفاده کرده. گفته have you tried sashimi yet؟ آیا غذای سشیمی رو امتحان کردی، ترایش کردی؟ have you tried sashimi yet؟ پس بچه به جای ever میتونیم از yet استفاده بکنیم. have you seen Interstellar movie yet؟ آیا این فیلم رو هنوز دیدی؟ یعنی اگر ندیدی ما انتظار داریم که در آینده این فیلم رو ببینی. پس توی جمله های در واقع توی سوال ها ما میتونیم از yet استفاده بکنیم. خب یه مثال دیگه میگه که we haven't finished the project yet. ما هنوز پروژه رو تموم نکردیم. پس بچه ما میتونیم از yet استفاده کنیم توی جمله های سوالی و منفی. خب میگه we can ask questions from a tourist with yet. Imagine a tourist has come to your country. You can ask. خب بچه یکی از جاهایی که خیلی yet رو میدونین استفاده کنین توی مکالمه میدونین کجاست؟ وقتی که مثلا یه توریست میبینید خیلی میتونید ازش با yet سوال بپرسید. مثل چی؟ مثلا نگاه کنید. مثلا از توریسته میپرسیم که have you been to Tehran yet؟ مثلا آیا مثلا تهران اومدی هنوز؟ یعنی ما انتظار داریم وقتی که yet رو میپرسیم انتظار داریم که این اتفاق بیفته. میخوایم ببینیم تا الان اتفاق افتاده یا نه. خب have you been to Tehran yet؟ have you been to Persepolis yet؟ آیا پرسپولیس رفتی؟ هنوز پرسپولیس رو رفتی دیدی؟ یعنی منظورمون اینه که ما انتظار داریم که این اتفاق اگه تا الان نیفتاده در آینده بیفته. have you been to Persepolis yet؟ have you been to the Golestan Palace yet؟ گلستان پلس، کاخ گلستان رفتی؟ خب have you tried local specialties yet؟ local specialties بچه ها میشه اون چیزای خاصی که توی حالا هر محله‌ای مثلا جاهایی که میرید توی شهرهای مختلف که میرید ممکنه یک local specialty داشته باشن، یه چیز مخصوص خوراکی داشته باشن توی هر شهری. میگه اونا رو امتحان کردی؟ have you tried local specialties yet؟ have you tried قرمه سبزی yet؟ میتونیم از توریست بپرسیم که قرمه سبزی رو تا حالا امتحان کردی تو ایران؟ have you tried قرمه سبزی yet؟ یا have you tried شیشلیک کباب yet؟ یا هر سوال دیگه ای میتونیم از yet استفاده کنیم و سوال ها رو از توریست بپرسیم. خب حالا بچه ها میریم سراغ just. این just هم خیلی با زمانه the present perfect tense استفاده میشه. بریم ببینیم که اصلا معنیش چیه. میگه the present perfect is often used with the word
just. میگه با just خیلی استفاده میشه. To talk about actions that have taken place very recently. میگه ما کی از این استفاده میکنیم؟ راجع به اکشن هایی که خیلی اخیراً اتفاق افتاده. مثلا ما میگیم همین الان این اتفاق افتاد. همین الان مثلا من ایمیل تو چک کردم. I have just مثلا checked your email. یعنی همین الان خیلی به زمان حال نزدیکه. The exact time is not mentioned. ولی زمان دقیقش رو ما منشن نمی کنیم، ذکر نمی کنیم. مثلا من میگم همین الان مثلا علی رفت. He has just left. همین الان رفت. خب این just به این معنا هست. مثلا میگیم I've just spoken to Jane. من همین الان با جین صحبت کردم. She's not going to join us for supper tonight. امشب مثلا شام نمیخواد به ما ملحق بشه. خب میگه I have just received your email. من همین الان ایمیلتو دریافت کردم. من همین تازه ایمیلتو دریافت کردم. خیلی توی مکالمه ازش استفاده میکنیم. I have just received your email. You cannot meet Mr. Jones. He has just left. بگه شما نمیتونید آقای جونز رو ببینید چون همین الان رفت. He has just left. همین الان از اینجا رفت. He has just left. I have just finished my dinner. مثلا غذاتون تمام شده میگه من همین الان غذام تمام شد، شامم تمام شد. I have just finished my dinner. همین الان شامم تمام شد. تازه شامم رو تمام کردم. What's just happened? چه اتفاقی افتاد همین الان؟ What's just happened? خب حالا بچه‌ها already که استفاده میشه باز هم با زمان the present perfect tense حال کامل از already خیلی استفاده میکنیم. به چه معناست؟ میگه already is used in positive sentences. توی جمله های مثبت ازش استفاده میکنیم. It often indicates that something has taken place slightly earlier than expected. میگه زمانی ازش استفاده میکنیم که یک کاری اتفاق افتاده زودتر از اون چیزی که ما ازش انتظارش رو داشتیم. ببینید بچه ها something has taken place یه چیزی اتفاق افتاده slightly یه ذره earlier than expected زودتر از اون چیزی که ما انتظارش رو داشتیم. خب مثلا مثل چی؟ میگه که Do you want me to make the salad for dinner? میخوای من برای شام سالاد درست بکنم؟ میگه No I don't. I've already made it. من already درستش کردم. من قبلا این کار کردم. یعنی قبل از اینکه شما انتظار داشته باشی که من این کار کرده باشم قبلا یه ذره زودتر این اتفاق افتاده. I have already made it. من already اینو درستش کردم. من قبلا اینو درستش کردم. مثلا مادره به بچهش میگه brush your teeth. دندونتو مسواک بزن. بعد بچه میگه I have already brushed my teeth. من already این کار رو انجام دادم. من قبلا دندونم رو مسواک زدم. یعنی قبل از اینکه شما انتظار داشته باشی این کار انجام شده. I have already done it. already این کار انجام شده. Juliet called you. Please call her back. مثلا من میگم که جولیت بهت زنگ زده. لطفاً بهش زنگ بزن. Please call her back. بهش زنگ بزن. تو جواب میگه I have already called her back. من already این کار رو انجام دادم. من already بهش زنگ زدم. من قبل از اینکه شما انتظار داشته باشی که زنگ بزنم این کار رو انجام دادم. I have already done that. I have already been to Tokyo for several. خب اینجا already معنی قبلا میده. من قبلا برای چندین بار به شهر توکیو رفتم. I have already been to Tokyo for several. خب اینجا بچه چه گفته؟ میگه که I have already drunk 3 cups of coffee this morning. امروز صبح من چه کار کردم؟ 3 تا فنجون قهوه خوردم. already این کار انجام شده. قبلا این کار انجام شده. already can be used in questions. میگه already توی سوالی هم میتونه استفاده بشه تو جمله های سوالی. بریم ببینیم مثل چی. میگه have you already called John? آیا already قبلا به جان زنگ زدی؟ یعنی قبل از اینکه من انتظار داشته باشم تو این کار رو انجام دادی. Have you already called John? Has she finished her homework already? آیا already homeworkش رو انجام داده، تموم کرده، مشقش رو انجام داده قبلا؟ Has she finished her homework already? پس معنی قبلا میده، قبل از انتظار ما و میتونه توی سوال هم بیاد و خیلی هم قشنگه.
خب بچه ها میرسیم به so far. so far تو فارسی میشه تا کنون. خب میگه so far when indicating a time interval indicates time، زمان رو نشون میده from the start of something، از شروع چیزی up to the present moment، تا زمان حال. with the understanding that it is expected to continue، و این مفهوم رو با خودش داره که ما انتظار داریم یه چیزی ادامه پیدا کنه تا کنون. خب بریم توی مثال ببینیم. میگه how are you and your husband getting along؟ میگه شما و همسرت چطوری با هم روزگار رو سپری میکنید؟ چطور با هم مثلا کنار میاین؟ how are you getting along؟ با هم کنار اومدن. چی میگه؟ میگه که things have been great. میگه همه چی تا الان عالی بوده. things have been great. می‌بینید از زمان present perfect tense استفاده کردیم، یعنی از گذشته تا حال همه چی عالی بوده. We haven't had any problems so far. ما تاکنون هیچ مشکلی نداشتیم. خب در آینده ممکنه داشته باشیم. این so far میگه یک انتظار ممکنه در آینده داشته باشید، ولی تاکنون we haven't had any problems so far. I have only done my math homework so far. پس تاکنون فقط تکلیف ریاضیم رو انجام دادم. خب یه مثال دیگه میگه Tom and I have gotten along well. من و تام تا حالا با هم دیگه خیلی خوب کنار اومدیم. از زمان گذشته تا الان دیگه، چون از زمان present perfect استفاده کرده. We haven't had any problems so far. تا کنون که هیچ مشکلی با هم دیگه نداشتیم. We haven't had any problems so far.